سلام به همگی. بالاخره مرزا باز شده، ما تونستیم یه جایی بیایم. این جایی که من هستم اسمش گیتهورن یا گیتهورن هسته که یه دونه شهر یا همون بهتر بگیم روستا تو شمال هلنده با جمعیت 2800 نفر. ورود ماشین به اینجا کاملا ممنوعه و هر کسی که بخواد اینجا وارد بشه باید ماشین رو بیرون پارک بکنه یا از طریق قایق یا پیاده مثل ما وارد اینجا بشه. سلام، من رسا بسیق از چنل روزانه هستم. تو هر قسمت از ویدیوها من سفری دارم به یک کشور جدید. مهم نیست آسیا باشه، اروپا یا هر قاره دیگه. مهم نیست تابستون باشه و زمستون یا هر فصل دیگه. مهم نیست طبیعت باشه و شهر یا هر جای دیگه. هدفم اینه فقط سفر کنم. با پیاده، با ماشین، با هواپیما، حتی با قطار و دوچرخه. مهم نیست کجا میخوابم، تو چادر یا هتل و حتی اتاق با چند نفر غریبه. سفر به من انگیزه میده. آدمای جدید میبینم و فرهنگ جدید میشناسم و غذای محلی اونجا رو تست میکنم. تو دنیا 195 کشور داریم با 6500 زبان مختلف و من هنوز راه زیادی دارم. لطفاً برای حمایت چنل من سابسکرایب و لایک کنید. آماده اید؟ پس بریم. الان با این ویدیوهایی که اینجا دیدید الان پیش خودتون میگید اینجا چقدر شبیه ونیزه. بله، کاملا درست میگید. به اینجا ونیز هلند گفته میشه. این روستا تا امستردام پر ترافیک و خیلی شلوغ، حدودا 1 ساعت راهه، ولی از نظر ساختار شهری کاملا با اونجا فرق میکنه. همونجور که گفتم اینجا ماشینا حق ورود به اینجا رو ندارن و شما میتونید فقط طریق قایق و پای پیاده اینجا مسیرها رو طی کنید. الو.
گیتهورن زبانی معروف شدش که یه دونه فیلمساز هلندی اومد فیلم کمدی فنفیر رو اینجا ساختش. از اون موقع تا حالا گیتهورن یه دونه از جاهای توریستی خیلی معروف هلند شده و خیلی از توریست‌های سرتاسر اروپا و یا حتی آسیا، مخصوصا ژاپن و کره و چین، اینا رو به سمت خودش میکشونه. تو گیتهورن تنها صدایی که میتونید بشنوید صدای پرندگان یا اردکاست یا قایقایی که اینجا تو این کانال‌ها رفت و آمد میکنن. تو گیتهورن حدوداً 176 تا پل چوبی کوچیک و بزرگ وجود داره. اگه به خونه‌های چوبی، پل‌های چوبی و یا طبیعت بکر علاقه‌مندید، اینجا یه دونه از مقصدایی که بهتون میتونید بیاید اینجا برای یه روز یا 2 روز. فکر کنم بیشتر از اون یه ذره خسته کننده بشه چون خیلی کوچیکه. جوری نیستش که شما مثلا بخواید 3-4 روز اینجا وقت صرف کنید تا کلش رو ببینید. نه، فکر کنم فقط مثلا بعد یه روز یا چند ساعت بتونید کل زیبایی‌های اینجا رو ببینید. ویدیو مهم شخصی که ویدیو خیلی مهمه. آجی من خیلی میلرزید. نه برای من خیلی میلرزید.
فکر کنید چقدر زمان میبره تا این ونیز کوچولوی ما رو ببینید. حدوداً 20 کیلومتر نیاز به پیاده روی دارید تا بتونید گیتورن رو کلش رو ببینید. البته الان که من اینجا باشون صحبت کردم از ساکن اینجا به من گفتن گیتورن شمالی و جنوبی دارید. ما الان تو جایی که هستیم گیتورن شمالیه. گیتورن جنوبی رو به من گفتن اینجا کافه ها موزه ها اونجاست که حالا میخوایم سعی کنیم تا اونجا بریم، ولی به خاطر شرایط کرونا فکر کنم همه جا بسته است. یعنی خود این ساکنین اینجا هم که به من گفتن اینجا اکثرا بسته است. طی صحبت قبلی که بهتون گفتم یه روز یا 2 روز کاملا کافیه بر دیدن اینجا. بیشتر یه جورایی میشه گفتش سفر روزانه میشه اومدش اینجا. نمیشه جوری باشه که بیاید اینجا بخواید بمونید. از یه وری خیلی ساکته برای ماهایی که مثلا اکثر آدمای شهری هستیم. بکنم 1-2 روز بعدش دیگه کاملا خسته کننده بشه، ولی این انتخاب با شماست که بخواید چند روز بمونید.